درود به هنرجوی عزیز، خوش اومدید به کانالم. مریدات بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این ژاکت جیبدار رو داشته باشیم که رج به رج کامل توضیح دادم. این بافت دو طرف جلو رو میبافیم، قسمت پشت رو میبافیم و بعد اتصال میدیم. آستین ها، جیب، دوخت پشت، همه رو کامل توضیح دادم. من کوتاه بافتم، داخل عکس مشخصه. برای این ژاکت که من برای سایز 38-40 بافتم 8 کلاف کام آورده. بریم با هم آموزشش رو بی معطلی ببینیم. خب ببینید دوستان، در خصوص این ژاکت ما فرض رو بر این میذاریم که یا دور سینه اون شخص، البته به اون ارتفاعی که میخوایم ببافیده، دور کمر، دور شکم، دور باستن، هر کدوم ارتفاعی که میخواین براش در نظر بگیرید بیشتر هست اونو مد نظر معیار خودتون قرار میدید. مثلا دور باستن شخص 110 سانتی متره، چون ژاکت هست و باید ببخشید یه مقدار آزادتر باشه، مثلا 10 سانت، 5 سانت، هر چقدر که خودتون فکر میکنید باید به این سانت اضافه بشه به خاطر اون حالا پلیوه بلوزی که اون زیر میخواین بپوشید اضافه میکنید، در میاد 120 سانتی متر. خب این 120 سانتی متر دور تا دوره، یعنی پشت و جلو رو شامل میشه. ما برای اینکه بخوایم از هم جدا بکنیم میایم تقسیم بر 2 میکنیم. 60 سانت میشه قسمت پشت، 60 سانت میشه قسمت جلو. جلو 2 تیکه باید باشه، پس میام 60 رو تقسیم بر 2 میکنم، میشه 30 سانت، یعنی 30 سانت این قسمت جلو، 30 سانت این قسمت جلو. پشتم که به همین شکل. منتها پشت رو باید گل هایی که براش در نظر میگیریم 8 تا 9 تا بیشتر از قسمت جلو باید باشه. چرا؟ چون وقتی که ما درس های جلو رو به پشت ما میزون میکنیم و میبافیم یا میدوزیم، دیگه اون وقت جایی برای یقه پشت باقی نمیمونه. پس یعنی مثلا اینجا تا اینجا کلا کیپ میشه، باید یه مقداری آزادی این قسمت پشت داشته باشه. حالا در حین بافت هم باز بهتون توضیح میدم. آستین ها هم که جدا بافته میشه و بعد وصل میکنیم به قسمت پشت و جلو. خب حالا بریم ادامه آموزش. برای بافت این ژاکت من از کارتوپ‌های بیبی بان استفاده میکنم که 100 گرم 250 متر هستش. کالرش کا 478 هستش و به من اینجا گفته که اگه میخوای از قلاب استفاده کنی بین 2، یعنی باید 2.5 استفاده بکنی، اگرم میل خواسته که بین 4 تا 5. منتها من به دست خودم نگاه میکنم، یه مقداری میبافم ببینم کدوم برای من جالبه. برای من شماره 3.5 اوکیه و با این میبافم. پس باز شما بستگی به دستتون، شلی، سفتی داره، اما من قلاب شماره 3.5 رو برمیدارم. برای بافت این قسمت کش بافت میام یه کوچولو نخم رو بیشتر میذارم که بعد داخل کار پنهان کنم. میام شروع میکنم به زنجیره زدن. اول یه گره، حالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا میبافم. این در واقع میشه 5 سانت. برای من کافیه ارتفاع این کار که حالا به این شکل به صورت عرض بافته میشه. زنجیره اول رو رها میکنم، میام از پشت این برجستگی هایی که هستش رو میبافم. پس میام روی برجستگی اول میگیرم و شروع میکنم به زدن پایه های کوتاه. هر برجستگی پشت میبینید به این شکل، به این حالت میبافم تا انتهای کار. خب حالا من تا انتها بافتم، میام یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ابتدا و انتهای کارمون رو پایه کوتاه میبافیم، یعنی گندمی کل رو میگیریم و میبافیم. حالا روی پایه های بعدی میام از گندمی این قسمت پشت رو میگیرم، بکلوب، و شروع میکنم به بافت
روی هر گندمی بکلوپ رو میگیرم و پایه کوتاه میبافم. باشه، ببینید رسیدم به گندمی آخر، میام این شکلی میگیرم به پایه کوتاه. دوباره یه تک زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، گندمی اول رو کامل میگیرم، پایه کوتاه میبافم. بعدی رو دیگه کلا بکلوپ میبافم. روی هر پایه یک پایه از پشت میگیرم تا باز برسم به آخرین پایه. ببینید رسیدم به آخرین پایه، میام به این شکل گندمی کامل رو میگیرم و میبافم. دوباره یه تک زنجیره کارو برمیگردم. دوباره میام اینجا به این شکل پایه اول رو میبافم و حالا روی بعدی ها به این شکل بکلوپ. ببینید دارم بهتون همینطور نشون میدم که بدونید به چه شکله. باز به انتها رسیدم، میام یه پایه کوتاه، دوباره تک زنجیره کارو برمیگردونم روی بعدی پایه کوتاه. به همین ترتیب ادامه میدم تا ببینم چند رج میشه. خب ببینید دوستان، من یه قسمت از جلو رو بافتم، همون تقسیم بندی که بهتون گفتم. حالا کش باف تموم شده، ما میخوایم این گل رو شروع بکنیم و جیب براش ببافیم و ادامه کار. ببینید عزیزان، من به اون عرضی که میخواستم قسمت جلوی کار باشه بافتم. نمیگم چند رج، برای اینکه برای هر کی به یه شکله. میخوای برای کودک ببافی کمتر میشه، برای سایز من دارم برای سایز 38 تا 40 میبافم، شاید سایز بیشتر باشه کمتر باشه، برای همین پس تعداد رج نمیگم و بستگی به اون میل کاموا داره، شلی، سفتی، به تمام اینا بستگی داره. حالا از اینجا که تموم شد، ما به اون حد نصاب رسید کش بافتمون، میام از همینجا بدون اینکه زنجیره بزنم شروع میکنم به پایه های کوتاه زدن. به این شکل روی این قسمت میرم و پایه کوتاه، میام اینجا پایه کوتاه، میرم این قسمت پایه کوتاه، اینجا پایه کوتاه. به همین ترتیب روی هر کدوم یک پایه کوتاه. ببینید الان اینجا پایه کوتاه میبافم. فقط حواستون باشه تعداد رج این قسمت با سمت دیگه قسمت جلو باید یکی باشه و حتی پایه های کوتاهی که زده میشه. پس من میبافم، برمیگردم. خب عزیزان، من پایه های کوتاه رو زدم، حالا میخواییم بریم مدل رو با هم شروع بکنیم. دیگه هر رج همین تکرار میشه، میام یه تک زنجیره این بار دیگه میزنم و کار رو برمیگردونم. همین روی این اولی میام یک پایه کوتاه، بعدش دوباره همونجا یک پایه متوسط، دوباره همونجا یک پایه بلند میبافم، 2 تا پایه رو رها میکنم، میرم روی پایه سوم، دوباره یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند میبافم. دوباره 2 تا پایه رها، میرم خونه بعدی، دوباره یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. دوباره 1 2 تا جا میذارم، میام این قسمت، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. دوباره 1 2 تا جا میذارم، میام روی سومی، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. به این ترتیب تا انتها به همین شکل ادامه میدم. خب من بافت رو ادامه دادم، اینجا 18 تا گل تشکیل شد، همین قسمت هم 18 تا گل. در انتهای کار من به جای این که 2 تا جا بذارم، برام یه دونه موند، اصلا اشکالی نداره، میام روی پایه آخر یک پایه کوتاه میبافم. پس انتهای هر رج
ما یک پایه کوتاه میبافیم. دیگه اینجا گل رو تشکیل نمیدم. دوباره میام اینجا یه تک زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. میام روی دوباره این قسمت پایه کوتاهی که بافتیم شروع میکنم به زدن گل. یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. دوباره ببینید دو تا جا این خودش هدایت میکنه این قسمت. دوباره میام یک پایه کوتاه، پس کارم رو درست دارم انجام میدم. یک پایه متوسط، یک پایه بلند. دوباره میام به این شکل، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. دوباره میام این قسمت، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. دوباره دو تا جا میذارم و به همین ترتیب رج رو ادامه میدم تا باز برسم به این قسمت که بافت رو انجام دادم. دیگه خودش اینجا دو تا جا گذاشته میشه. میام روی آخری یک پایه کوتاه میبافم که این صاف بره بالا. پس در انتهای هر بافت در هر رج ما یک پایه کوتاه در دو طرف داریم و بافت رو ادامه میدم. من تا 20 رج ادامه میدم. شما ببینید چه ارتفاعی دوست دارید که جیبتون ادامه دار باشه، میخواید دستتون رو داخل جیبتون بکنید. من حالا سانت میزنم بهتون نشون میدم روی اون قسمت جلوی کار که من چند رج بافتم. من 20 رج بافتم. باز این بستگی به خودتون داره. نگید که ما 20 رج بافتیم چرا کوتاه شد بلند شد. این باز بستگی به دست خودتون داره. خب ببینید من از این قسمت که جیب رو باز کردم تا این قسمت کش بافت تقریبا من 13 سانت بافتم. حالا دیگه باز این بستگی به خودتون داره که چقدر دلتون میخواد ارتفاع جیبتون بیشتر باشه. کمتر از این جالب نمیشه. این تقریبا بین 12 تا 13 سانت بگیرید به نظر من ایدئاله. باز این بستگی به خودتون داره. و این رفت و برگشت ما 20 رج ادامه پیدا میکنه. بعد 20 رج میام که بهتون بگم چطور جیب رو بازش کردم. خب ببینید دوستان من به اون ارتفاعی که خواستم بافتم. ببینید همونی که بهتون گفتم 13 سانت بافتم من. 13 سانت برای باز کردن جیب. دو طرف کار چپ و راست به یه شکله، یعنی هیچ فرقی نمیکنه. من طول جیب رو دیگه از این کوچیکتر اینم 13 سانته کوچیکتر جالب نمیشه و حالا اگه دوست داشتید بزرگترش بکنید که باز اون به سلیقه خودتونه. دو طرف کار فاصله که ایجاد میکنید که جیبتون وسط بیفته باید یکی باشه. من 4 تا گل این وسط قسمت جا گذاشتم. 1 2 3 4 تا بافتم و بعد اومدم جیب رو باز کردم و دوباره اینجا 1 2 3 4 تا برای این قسمت هست که بافتمون تکمیل بشه. پس من میام اول 4 تا گل رو میبافم. ببینید رسیدم به انتهای کار. هر چند تا گلی که اینجا اجرا شده روی اون قسمت هم اجرا کردم. 20 رج بافتم، پس 20 رج هم برای اون طرف انجام دادم. میام یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، شروع میکنم به بافت 4 تا گلم. الان ببینید 3 تا شد، این میشه 4می. خب بعد از اینکه 4می رو بافتم میام اینجا یه پایه کوتاه. حالا از این ورم باید 4 تا گل جا بذاریم. 1 2 3 4، یعنی میاد تا این قسمت. میام میشمرم ببینم
چند تا پایه این قسمت من باید جا بذارم. برای من میشه 29 تا. پس من باید 29 تا زنجیره بزنم. 29 تا زنجیره رو به این شکل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا 29 تا. خب ببینید من 29 تا زنجیره رو زدم. میام به این قسمت پایه کوتاه، گلم رو دوباره اجرا میکنم. پایه متوسط و پایه بلند. دوباره میام اینجا پایه کوتاه، این دوتا، این سومی و این هم چهارمی. این قسمت هم که پایه کوتاه. یه تک زنجیر کار رو برمیگردونم، میبافم، میرسم اینجا دوباره بهتون نشون میدم که باید به چه شکلی ببافید. خب ببینید من این گل رو بافتم، میام اینجا این قسمت هم بافتم رو گل رو میزنم. حالا مثل رجی که میخواستم گلا رو اجرا بکنم، میام از اینجا میشمارم 1 2، میام روی سومی به این شکل میگیرم، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. دوباره 1 2 تا جا میذارم، میام روی سومی 1 2، میام روی سومی، پایه کوتاه، پایه متوسط و پایه بلند. به این ترتیب ادامه میدم. باز به اینجا که رسیدم بهتون نشون میدم و بعد دیگه به همین طوری این بافت رو ادامه میدم. باز نگاه میکنم، شمارش میکنم، تعداد گلم باید با همین قسمت برابر باشه. مال من 18 تا گل از ابتدا بوده، پس اینجا هم 18 تا گلم تشکیل میشه. تا ارتفاع سرشانه هر چقدر که هست به همین شکل من ادامه میدم. پس بافت رو من انجام میدم، برمیگردم. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم. حالا اینجا 2 تا زنجیر جا میذارم، میام این قسمت و دوباره گلم رو اجرا میکنم. و پایه کوتاه. ببینید الان 18 تا گل من تشکیل شد. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 و 18 تا. حالا تا ارتفاعی که میخواین تا حلقه آستین رو میبافید، دوباره همینطور ادامه میدید بدون هیچ گونه کم و زیادی و بعد در انتهای کار با یه تک زنجیره زدن نختون رو کات میکنید. برای بافت آستین هم دوباره میام یه گره میزنم مثل قسمت جلو و پشت. میام شروع میکنم به 10 تا زنجیره، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و یه دونه اضافه تر. میام روی هر گندمی یک پایه کوتاه میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 و این 10. یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. اولین پایه کوتاه رو به این شکل پایه کوتاه میبافم. حالا میام از روی این گندمی پشت رو میگیرم و شروع میکنم به
بافت. فقط در هر رج دیگه گندمی پشت رو میگیرم. انتهای کار 2 تا گندمی رو با هم میگیرم و یه پایه کوتاه میبافم. در واقع اول و دوم فقط اول و آخر پایه کوتاه زده میشه، بقیه بکلوب. الان دوباره تک زنجیره میزنم، میام اینجا یک پایه کوتاه، دوباره شروع میکنم به بکلوب بافتن. از این گندمی پشتی رو میگیرم، عین بافتی که در قسمت جلو و پشت انجام دادم. به این شکل. دوباره آخری رو گندمی 2 تا رو میگیرم به این شکل و میبافم. دوباره پایه زنجیره، یه پایه کوتاه و به همین ترتیب بافت رو انجام میدم. به این شکل کش بافت آستینم میشه و دور میزنم به همون مقداری که میخوام. بافت رو انجام میدم و بعد برمیگردم. خب من بافت رو انجام دادم. ببینید الان که بذارم به این شکل من یه مقدار هم آزاد گرفتم. به این حالت باید بافت رو انجام بدید. حالا میام اینجا در این قسمت اول بدون هیچ گونه تک زنجیره‌ای میام اینجا و یک پایه کوتاه باید ببافم. میام اینجا میگیرم و یک پایه کوتاه. روی بعدی ها میام 2 تا میبافم. پس فقط این قسمت یه دونه. روی بقیه به جای اینکه روی پشت و جلو یه پایه کوتاه میزدیم، به خاطر اینکه آستینمون گشادتر بشه و پفدارتر وایسته 2 تا میبافیم. پس رو اولی 1 2، بعدی 1 2، بعدی 1 و 2، بعدی 1 2. به همین ترتیب تا انتها بافت رو انجام میدم. دوباره به این شکل میبافم، برمیگردم. ببینید کار به این شکل میشه. میام در آخری هم 2 تا میبافم، یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. میام روی اولی یه پایه کوتاه، یه پایه متوسط و یک پایه بلند میبافم. در واقع عین کاری که برای قسمت جلو و پشت کردم. حالا 2 تا جا میذارم، میام روی سومی یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. دوباره 1 2 جا میذارم، میام داخل بعدی یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک pایه بلند. دوباره 2 تا جا میذارم، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. به همین ترتیب ادامه میدم. دوباره رج بعد رو نشون میدم و دیگه همین ادامه پیدا میکنه. خب ببینید من تا انتها بافتم، رسیدم به انتهای رج. این قسمت رو یک پایه کوتاه میبافم، یه تک زنجیره میزنم و دوباره مثل کارهایی که برای قسمت پشت و جلو انجام دادیم و پایه بلند. دوباره میام این قسمت یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. به همین ترتیب به حالت رج رفت و برگشت این کار رو انجام میدم.
خب ببینید دوستان، این قسمت پشت لباسه. برای دوختش من الان این قسمت ببینید حالت نامنظم داره، پایه های کوتاه. پایه های کوتاهی که به این شکل ما روی رج اولی که اومدیم بزنیم ببینید چه صافه. پس این قسمت روی کار ما میشه اینجوری پشت. و حالا پشت لباس قسمت جلو ببینید اینجا الان چه حالت نامرتبی داره. این قسمت پای کوتاه‌های مرتب داره. از پشت به این شکل میذارم، مرتب میکنم. این قسمت هم باز قسمت این سمت جلوه که باز حالا بهتون نشون میدم. حالا میایم برای دوختش. خب برای بافتش من یه گره میزنم، میام این قسمت گندمی رو، حالا اولی رو با هم میگیرم به این شکل و یک پایه کوتاه میزنم. حالا از بعدی ببینید از این گندمی میام گندمی جلو رو میگیرم، از این گندمی میام گندمی پشت رو میگیرم، به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. میرم روی بعدی جلویی رو میگیرم و بعد میام این قسمت پشت رو میگیرم و بست میزنم. میرم روی بعدی دوباره میام این قسمت جلو رو میگیرم، میام قسمت پشت رو میگیرم و یک بست میزنم. دوباره جلو پشت و به این شکل میگیرم و بست میزنم. دوباره میام قسمت جلو قسمت پشت میگیرم، بست میزنم. دوباره قسمت جلو قسمت پشت به این شکل میگیرم و بست میزنم. به همین ترتیب ادامه میدم. اون سمتم بهتون نشون میدم به چه شکل. ببینید گندمی به گندمی از اینجا قسمت جلو، از اینجا قسمت پشت به این شکل میبافم. خب ببینید الان این سمت که بافتم، حالا برم این قسمت رو ببینید. یعنی قسمتی که روه، ببینید اصلا سرشونه مشخص نیست دوختش، همه کنار هم قرار گرفته. الان این سمتم میام میشمرم، میبینم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. برای من 18 تا گله. پس از این سمتم میشمرم 18 تا گل. 1 2 بیارم ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 و 18. پس میام از این ور دوباره حلقه میگیرم، میام اینجا دوتا گندمی اول رو به این شکل میگیرم، به این حالت و بعد یه پایه کوتاه. حالا میرم روی بعدی به این شکل، میام قسمت جلو از اینجا قسمت پشت به این شکل میگیرم، یه بست میزنم. دوباره قسمت جلو قسمت پشت میگیرم و میبافم. دوباره قسمت جلو قسمت پشت به این شکل تا انتهای کار بافتم رو انجام میدم. از این گندمی قسمت جلو، از این گندمی قسمت پشت به این شکل ادامه میدم. بافت به این صورت تا انتها بافته میشه. برای اتصال قسمت آستین به پشت و جلو ببینید این قسمت درزی هستش که ما سرشونه قسمت پشت و جلو، ببینید این قسمتی که جیب هستش، ما اینجا اتصال سرشونه رو انجام دادیم. حالا میخوایم آستین رو بدوزیم. ببینید قسمت آستین رو به همین شکلی که هستش
اینجا من 21 گل داشتم. سعی کنید توی محاسباتی که انجام میدید این گلای کارتون فرض باشه که قسمت وسط، یعنی 10 تا این قسمت میشه 10 تا این قسمت و این یه دونه اتصال به قسمت سرشونه هستش و گلا رو میشمرید کنار هم دونه دونه قرار میدیم، 10 تا این قسمت و 10 تا این قسمت و بعد شروع میکنیم به بافت به همراه قلاب. من اینجا با استفاده از 3 تا مارکر ابتدا و انتهای کار و گل وسط رو من روش تنظیم کردم، چون اگر زوج باشه اینجا میشد 10 تا اینجا میشد 10 تا، یه مقداری اینجا توی اتصال زدن خوب کارمون در نمیومد. پس من یه دونه وسط رو اینجا با سرشونه گرفتم و این قسمت هم 10 تا اینجا 10 تا این گل. حالا بریم برای بافتش. خب نخم رو گره زدم و میام داخل قلاب میکنم. حالا باید گل به گل به این شکل روبروی هم قرار بدم و حالا اولی رو من میام به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه میزنم. بعدی ها رو بس میزنم. ببینید گندمی به گندمی به این شکل بس یا اتصال. میام رو بعدی دوباره به این شکل اتصال میزنم. میام گندمی بعدی به این شکل میگیرم، باز دوباره گندمی به گندمی به همین شکل ادامه میدم. فقط حواسم هست که گل به گل دارم این کار رو انجام میدم، کامل روبروی هم دیگه. به این شکل بافت رو ادامه میدم تا انتهای کار یه پایه کوتاه میزنم و بعد کات میکنم و ادامه کار رو بهتون نشون میدم. خب ببینید من تا انتها به همین شکل بافتم و نخم رو این قسمت کات کردم. حالا برای قسمت آستین باز از قسمت پشت کار به این شکل باید بگیریم، باز گل به گل آستین رو میبافیم و بعد این قسمت میاد برای اینجا و بعد قسمت درز پشت و جلو رو باز گل به گل به این شکل میگیرم و میبافم تا انتها. قسمت کش بافت رو چه برای قسمت پایین کار پشت و جلو و چه برای این قسمت آستین بهتون میگم به چه شکل ببافید و بعد دوباره این قسمت رو گندمی به گندمی که باید ببافیم و گل به گل در یک راستا باشن. خب من دوباره نخم رو گره زدم، میام از اولی و این گندمی به این شکل میگیرم، اولی رو فقط پایه کوتاه میزنم. حالا میرم روی بعدی این قسمت جلویی رو میگیرم و از این گندمی قسمت پشتی فقط برای کش بافت این کار رو میکنم. دوباره بعدی قسمت جلو و این قسمت پشت گندمی، دوباره قسمت جلو قسمت پشت، جلو و پشت. دوباره جلو و پشت، جلو و پشت. این قسمت رو هم انتهای کار
حالا میریم دیگه گندمی به گندمی، گل به گل میگیرم، به این شکل بس میزنم. ببینید بس میزنم. الان گل بعدی. به این شکل بافت رو ادامه میدم. این قسمت رو هم باز میبافم و فقط این قسمت رو دوباره مثل اول این کار که انجام دادیم بافت رو ادامه میدم. تموم که شد میریم برای بافت جیب. برای بافت جیب هم باز دوباره به همین شکل میام میگیرم، گره میزنم نخم رو و شروع میکنم به اون تعداد زنجیره‌ای که میخوام بزنم. 36 تا من باید زنجیره بزنم به این شکل. حالا من فرض رو بر این میذارم که من 36 تا زنجیره رو زدم. میام اینجا 1 2 3 و شروع میکنم به بافت پایه های بلند به این شکل. یعنی در واقع من 35 تا میبافم، 36 رو 3 تا زنجیره میزنم که میشه پایه اولم. به این ترتیب پایه های بلند رو میبافم. پس فرض بر اینه که من 36 پایه رو بافتم، 36 تا زنجیره رو زدم. و این آخری. میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این میشه اولین پایم. میرم گندمی بعدی رو میگیرم و شروع میکنم به بافت پایه های بلند. به همین ترتیب هر تعداد رجی رو که خواستید به این شکل به حالت رج رفت و برگشت بافت رو ادامه میدیم. در انتهای کار باید یه همچین جیبی داشته باشید برای بافت روی کارمون و نخ رو بلند میگیریم که بتونیم دور تا دور جیب رو ببافیم. حالا بهتون نشون میدم به چه شکل. خب برای بافت جیب هم ما میایم الان از این قسمت تا این قسمت رو ما باید در نظر بگیریم. ببینم چند تا گل میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا. پس 12 تا گل 3 تایی داشتیم، یعنی 3 تا 12 تا میشه 36 تا. پس از این قسمت تا این قسمت من 36 تا، یعنی باید اینجا ما دوختمون رو انجام بدیم، اینجا نباشه. از این قسمت یعنی یه گل اضافه تر از دو طرف در نظر میگیریم، میشه 36 تا. حالا چند رج باید ببافم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 که این قسمت دوخت میخوره. پایه های بلند میبافم در هر رج مثل این قسمت به این شکل بافت رو انجام میدم. حالا باز بهتون نشون میدم و دوباره این از پشت که این قسمتی هستش که ما اینجا درز کارمون هست که گفتم آستین رو میبافیم و بعد این قسمت رو از قسمت پشت ما باید دوخت رو انجام بدیم. خب ببینید من الان این 12 رج که به هر حال 2 تا حساب میشه، یعنی این 12 تا رو از ضرب در 2 کنیم چون هر گلی تو رج رفت و برگشت کامل میشه. پس 12 ضرب در 2 بکنیم یعنی در واقع من باید 24 رج ببافم. اما میام این شکلی اینجا قرار میدم. ببینید از هر دو طرف
نخ رو بیشتر میگیرم، داخل سوزن میکنم و الان من بهتون میگم مال من چند رد شد. کامل نگه میدارم اینجوری به این شکل که از دو طرف یکسان باشه. این قسمت لبه های کار رو میام اتصال میدم به این قسمت پایه های کوتاهی که اینجا زدیم و بعد میام اینجا به این قسمت من میام اتصال میدم، بعد میام اینجا ببینید به این قسمت اتصال میدم و اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 من 16 رج مال من شد. یعنی در واقع من این قسمت ارتفاع رو که گرفتم، ولی چون پایه های بلند دارم میزنم پس ارتفاع کارم بیشتر از 1 گل میشه. ببینید من الان این قسمت رو قرار بدم، ببینید بیشتر میشه. بنابراین شما هر تعداد رجی رو که فکر کردید میذارید روی کارتون از دو طرف به یه شکل. میبینید که ببینید الان اینجا این قسمت کارم هست، این مقدار فاصله است، اینجا هم به همین شکل از دو طرف میزونش میکنید و بعد شروع میکنید به دوخت زدن. حالا بچه ها دور تا دور کارمون رو ما اول یک بار پایه های کوتاه می بافیم دور تا دور کار برای تمیزکاری لبه کار و دورج قسمت گندمی پشت کار رو میگیریم می بافیم. حالا بهتون نشون میدم دور تا دور این کار رو با هم انجام میدیم. خب من میام نخم رو گره میزنم. حالا باید یه رج کامل دور تا دور پایه های کوتاه ببافیم. میام از قسمت پشت به این شکل میگیرم و باید دور تا دور پایه های کوتاه ببافیم. میام از گندمی اول به این شکل میگیرم و شروع میکنم به زدن پایه کوتاه. میرم روی گندمی بعدی و یک پایه کوتاه. میرم روی بعدی و یک پایه کوتاه. میرم داخل بعدی و یک پایه کوتاه. گندمی بعدی پایه کوتاه. این برای تمیزکاری دور تا دور کارم هستش. میرسم این قسمت. حالا میام اینجا پایه کوتاه. میرم روی بعدی پایه کوتاه. نگاه میکنم اینجا پایه کوتاه. دوباره بعدی پایه کوتاه. به همین ترتیب دور تا دور پایه های کوتاه رو میبافم. به این شکل. پس بافت رو ادامه میدم، برمیگردم. خب من دور تا دور پایه های کوتاه بافتم. حالا در این رج میشم روی کار. میخوام بک لوپ ببافم. تک زنجیره نمیزنم. میام از اولین پایه کوتاه قسمت پشتی رو گندمی رو میگیرم و پایه کوتاه میبافم. ببینید از این گندمی پشتی رو میگیرم و میبافم. دوباره از این گندمی پشتی. به این شکل. دور تا دور روی هر گندمی من قسمت پشت رو میبافم به این شکل. این هم میشه پشت کار. میبافم، برمیگردم. به انتهای کار رسیدم. میام آخرین گندمی رو هم از پشت میگیرم و پای کوتاه میبافم.
حالا در این رج که رج آخر دورگیریمون میشه، ما میایم قسمت جلو رو میگیریم، چون قسمت پشت کار هست و ما میخوایم بکلوپ پشت بیفته. پس از اینجا ما میایم قسمت فرانت، قسمت گندمی جلو رو میگیریم و به این شکل میبافم، به این حالت. پس از گندمی قسمت جلو، قسمت فرانت رو میبافم به این شکل. و این میشه قسمت دورگیری آخر. ببینید گندمی قسمت جلو، دوباره گندمی قسمت جلو، دوباره قسمت جلو. به این ترتیب بافته میشه و به این شکل این قسمت دورگیری ما هم کارش تمام میشه.